در این کلیپ قصد داریم کانال میلاد قربانی رو به نشانی m.قربانی 1405 معرفی کنیم. خوشحال میشیم که عضو کانال ما بشید و ما رو حمایت فرمایید. به نام خداوند لوح و قدم، حقیقت نگار وجود عدم، خداوندی که داننده راز هاست، نخستین سرآغاز سرآغاز هاست. عرض سلام و خیر مقدم دارم خدمت همه شما بزرگواران. بنده میلاد قربانی هستم. سال نو رو به همه شما تبریک میگم و همچنین براتون آرزو میکنم سالی پر از نشاط، دلخوشی، سلامتی، عشق و محبت باشه و همچنین زندگیتون پر از عطر خداوند باشه. بنده حوزه فعالیتم در زمینه برنامه نویسی کامپیوتر هست. حوزه‌ای که خیلی بهش علاقه دارم طراحی وب هست و حوزه‌ای که به صورت تخصصی دنبالش میکنم طراحی پایگاه داده SQL هستش. تو این کانالی که براتون زیرنویس میشه به نام m.قربانی 1405 قصد دارم که آموزش های برنامه نویسی کامپیوتر رو در اختیارتون قرار بدم. آنچه که برای خودم تجربه کردم رو در اختیارتون قرار خواهم داد. اگر به موضوعات حالا برنامه نویسی کامپیوتر، علم روز کامپیوتر، مفاهیم پایه‌ای کامپیوتر علاقه‌مند هستید، این کانال ما رو دنبال بفرمایید. ببینید ما توی این کانال براتون 4 دسته آموزش در نظر گرفتیم. اولین آموزش های طراحی، کلا آموزش های برنامه نویسیه. مثل چی؟ مثل طراحی وب، طراحی پایگاه داده با SQL، طراحی پایگاه داده با پیجی ادمین که خودم تخصصی پیجی ادمین کار میکنم رو براتون به آموزش خواهم گذاشت. و همچنین دومین دسته از آموزش های من یه سری کلیپ های کوتاه رو آماده میکنم که داخلش مفاهیم پایه‌ای یا مفاهیم روز کامپیوتر رو بهتون آموزش میدم. یا میتونه حالا این دسته کلیپ ها میتونه کلا دانستنی باشه، دانستنی هایی در رابطه با کامپیوتر یا اصلا دانستنی های روز هم میتونه باشه. یا کلا اخبار روز میتونه باشه. یک دسته از کلیپ هامون شامل این موارد خواهد شد. دسته سوم شامل کلیپ های کسب درآمد هست. ببینید دوستان، یه سری از سایت ها یا نرم افزارها داخل ایران یا خارج هستن که اگر شما روزانه مثلا 1-2 ساعت داخل این پلتفرم ها فعالیت بکنید، به ازای اون فعالیتی که حالا شما انجام میدین مبلغی رو به عنوان پاداش به شما پرداخت خواهند کرد. اپلیکیشن هایی که اینجا معرفی خواهد شد اپلیکیشن هایی هست که قبلا خودم تستشون کردم و قطعا به درآمدی هم رسیدم و اینها رو به شما معرفی خواهم کرد. این اپلیکیشن های درآمد حد اقلی داره، یعنی به عنوان شغل اول نیست، به عنوان شغل دوم سوم میتونید داخلشون فعالیت بکنید. این وقتایی حالا اضافه ای که در طول روز خواهید داشت میتونید به جای که حالا مثلا اینقدر توی این اینستا اینا بچرخید، داخل این اپلیکیشن ها فعالیتی رو داشته باشید و به درآمدی هم برسید. و دسته چهارم از کلیپ هایی که خواهم گذاشت کلیپ های انگیزشی هست که براتون قرار خواهم داد. پس اگر کلا به این 4 مدل آموزش علاقه دارید، شد آموزش هایی در رابطه با برنامه نویسی کامپیوتر، کلیپ هایی در رابطه با دانستنی های کامپیوتر و علم روز، اخبار روز و آموزش های کسب درآمد و کلیپ های انگیزشی. اگر به این موارد علاقه دارید، کانال من رو که این زیر هم زیرنویس میشه به نام m.قربانی 1405 این رو دنبال بفرمایید و اون تیک زنگوله رو هم فعال بکنید و کانال ما رو دنبال کنید و از آموزش ما لذت ببرید. تا اولین آموزش
خدا یار و نگهدارتان باشه.